اصل توحید در واقع روح قرآن است که در تمام آیات آن جاری است. همچنین تمام نظرگاه‌های قرآن به نحوی کاملا منطقی از آن ناشی و بدان ختم می شود. درست همچنان که بنا به اعتقاد توحیدی در جهان عینی نیز چنین است و آن وجود یگانه مطلق سرآغاز و سرانجام هستی است. یعنی تمام وجود و تحولات هستی عینی با بی نهایت پدیده‌هایش از او منشأ گرفته و به سوی او در جریان است. تبیین جهان قسمت 79 تبیین متریال دیالکتیکی تکامل، اشکال اصل داروینی انتخاب طبیعی، قبول تعیین شدگی و رد از پیش تعیین شدگی. یادتون هست توی کتاب اول که صحبت می‌کردیم از همون اول تا همین امروز در خیلی جاها تأکید کردیم و می‌کنیم که مسئله ما مکانیزم‌ها، چگونگی‌ها و قانونمندی‌های علمی نیست. از جمله چگونگی علمی این انتخاب‌هایی که صورت گرفته شده. برای یک طوری شده دیگه. سوال بر سر تبیین همه جا برای ما، یعنی بر سر الگوی انتخاب، بر سر مدل اصلی که نقاش کارگاه تکامل میگفتیم مداوم از روی اون میسازه، بعد بر زمین میزندش، فسخ و نسخ میکنه، هی بهتر و نوتر و کارآمدترش رو میسازه. این رو میخواستیم تبیین بکنیم و روزی هم که طیف رسم کردیم و قطبین براش مشخص کردیم گفتیم که یا خلاصه قضیه یه حساب و کتابی توش بوده و یا اینکه نه، حالا تصادفی خود به خود هرچه هست. بله، مسئله اینجاست. اصل داروینی انتخاب هم که شما میخواین باهاش در یک کلام تبیین مادی رو تموم شده تلقی بکنین، به طور ضمنی دلالت بر یک مدل میکنه، لااقل همون مدل نهفته‌ای که ازش صحبت کردیم. مدل کیه؟ مدل چیه؟ درسته گفتن طبیعت ها، درسته گفتن خود ماده، من میخوام اشکال بگیرم. و مدل اولا دلالت داره بر از پیش تعیین شدگی، یعنی یک مدلی هست بعد شما میخواین از روش رسم بکنید، هی تلاش میکنید به اون نزدیک بشید، پس از پیش حرکات شما از پیش مشخص شد. مثل این بگیم در ابر هیدروژنی مشخص بود یا تعیین شده بود که قرار است که انسان بیرون بیاد. وقتی صحبت تعیین شدگی شد، طبیعتاً قابل پیش بینی بودن مطرح میشه. وقتی شما پذیرفتیم که جریان قابل پیش بینی بوده، لااقل یک قدم بسیار مهم به نفع کسانی که جریان رو هدفدار و از پیش تعیین شده تفسیر میکنن برداشتیم. یعنی همین که خلاصه کنم کلمه انتخاب رو گفتیم، همین که تصادف ازش جدا شدیم و صحبت انتخاب کردیم، دلالت ضمنی داره بر انتخابگری،
خلاصه یه چیزی در کار، مدلی، هر چیزی، انتخابگری، طبیعت باشه ها، اشکال نداره، که به هر حال بوی از پیش تعیین شدگی میده مسیر این تحولات و یک قدمی است در سمت کسانی که میخوان جریان رو از پیش تعیین شده تفسیر بکنن. این اولا. ثانیا، این خودش، این از پیش تعیین شدگی بحث رو و نتیجه گیری رو در معرض یک تهدید دائمی قرار میده. همون تهدیدی که قبلا هم بهش اشاره کردم که با نسبت دادن و شبیه کردن صفات خدای مورد نظر ایدئالیستا، از قول شما دارم صحبت میکنم، با شبیه کردن همون خدا، صفتهای همون خدای مورد نظر ایدئالیستا به طبیعتی که انتخابگر و مدلگونه معرفی میکنین، این اختلاف و تضاد که بر سرش نشستیم بحث کردیم، فرض کنید من گفتم خدا، شما گفتین که طبیعت، انتخاب طبیعی، با اون نتیجه که در اولا ازش گرفتم، همیشه این موضع الانی شما در معرض این تهدیده که من حریف بحث شما بیام و با شبیه کردن صفات خدای مورد نظر خودم به صفات این طبیعتی که شما دارین ازش دفاع میکنید، آنچنان شما رو در معرض خلع سلاح قرار بدم که فقط یک چرخش دیگه باقی میمونه برام که شما رو کاملا به موضع خودم منتقل کنم. خدا، طبیعت، دو پاسخ در دو دیدگاه. برخلاف ماتریالیست های مکانیک که حرکت تکامل را بر پایه تصادف می دیدند، دیدگاه ماتریالیسم دیالکتیک به تعیین شدگی باور دارد. البته تعیین شدگی تنها در محدوده هر مرحله مشخص. به سخنی ساده، ماتریالیسم دیالکتیک میگوید تمامی روند تکامل جهتدار و از پیش تعیین شده نبوده و نیست، اما هر مرحله آن به صورت مستقل دارای جهت و تعیین شدگی می باشد. برای نمونه، پدیدار گشتن نخستین ارگانیسم زندگی، تک‌سلولی نخستین، نوید آغاز حرکت مرحله تکامل بیولوژیک را می‌دهد. مرحله‌ای که در نهایت با پیدایی انسان در شکل کنونی به پایان می‌رسد. اما در این روند میلیون‌ها تغییر، جهش و دگرگونی رخ داده تا موجودات پست‌تر طی روندی تکاملی به موجودات عالی‌تر تبدیل گردند. روندی که همواره رو به بالا بوده و در آن هیچ کجا بازگشت و تبدیل موجودات عالی‌تر به موجودات پست‌تر دیده نمی شود. چرا؟ داروین پاسخ را کشف کرد. انتخاب طبیعی، قانونی که میگوید طبیعت همواره میان موجودات یک گونه آن را انتخاب می کند که بر اساس جهش‌های ژنتیک بیش از سایر موجودات آنگونه توان انطباق با محیط پیرامون را داشته، بنابراین می تواند بیش از دیگران خود را حفظ کند. از این رو دیدگاه ماتریالیسم دیالکتیک می گوید پس این طبیعت است که بر پایه قانون انتخاب طبیعی موجودات منطبق‌تر را برگزیده در روندی تکاملی و تعیین شده آنها را به موجودات عالی‌تر تبدیل کند. از طرف دیگر دیدگاهی که به وجود خدا و هدفداری تکامل باور دارد بر روی همان پدیده انتخاب طبیعی انگشت گذاشته و فراتر از سازوکار و چگونگی این پرسش را مطرح می کند
که چگونه این طبیعت در ذات خود چنین استعدادی دارد که همواره گردونه تکامل را به سمت بالا و پیچیده شدن حرکت دهد. آیا می توان بر این طبیعت نام دیگری نهاد؟ بله، این اختلاف و این تضاد فقط با یک چرخش میتونه به نفع خداپرستا حل بشه. شما در معرض این تهدیدین. یعنی چی؟ یعنی همیشه امکان داره یک کسی مثل امام صادق پیدا بشه در بحث با ماده‌گراهای دوران خودش، برگ نهایی رو بس که به اینجا رسید به نفع خودش بگذاره زمین و بگه اگر این دهر، اگر این طبیعتی که شما میگین در اعماق خودش یک آگاهی نهفته داره که قبلا صحبتشو کردیم، و ضمناً قادر هم هست به پیاده کردن مدلش، دیگه بحثی نداره. میخواین اسم طبیعت بذارید. اگر شاعر با شعور هر نوع، نه این شعور مثل ما ها، هر نوع، بالاخره قصد و غرضی در کار بود، به هر بیانی میخواین بگید، و اگر قادره اسم هر چی میخواین بذارید. ملاحظه میکنین چطور شد؟ یک بار دیگه خلاصه میکنم. در مبحث قبلی دیالکتیسین ها به تناقضی که ما گرفته بودیم پاسخ دادند. ما باز قانع نشدیم. گفتیم هر طور که میخواین بگیم سمت رو، انتخاب رو هر کی میکنه، باز یک سوال دیگر هم ما داریم و اون این است که وقتی شما اصل انتخاب رو به نحو ماده گرایانه مورد تبیین قرار میدین و با اون در جلو ما می ایستین، اولا این اصل انتخاب مبین این هست که یک، از پیش تعیین شدگی و قابلیت پیش بینی وجود داره، این اولا، و ثانیا همیشه شما در معرض این تهدید هستین که نظیر امام صادق کسی به شما بگه که خب طبیعت انتخابگر این قدرت رو که داشته که انتخابهای خودش رو بکنه، پیاده کنه. از طرفی مطابق حرفایی که قبلا زدیم، مدل بزرگ مثل این که در اعماق خودش بایست یک مدل کوچکتری هم می داشت که اونجا گفتیم و گذشتیم که چون سمت گرفته بود به جانب این که از توی لاشعور مثلا انسان با شعور در بیاره. خیلی خوب، پس این موضع شما همیشه در این تهدید هست که اون صفاتی رو که شما به طبیعت نسبت میدین من بگم که صفات خداست، بعد دیگه یک قدم فاصله داریم. شما میگین طبیعت، به فرض من میگم خدا. بسیار خوب، تازه یه حرف دیگه من دارم. اون وقت به شما خواهم گفت که بدونیم که طبیعت یا به قول شما ماده آگاه و قادر دیگه به معنی لاشعوری که اول میگفتین نیست. حالا تو دور جدید بحث با این صفاتی رو که شما پذیرفتین از طبیعت انتخابگر، این دیگه اون طبیعت نیست و بنابراین اختلاف ما دیگه فقط لفظی است. این اشکال اصل داروینی انتخابه، اشکال نسبت به جهانبینی ماتریال دیالکتیکی ها، برای که اگر نخوایم از جبرهای علمی فرار بکنیم پس ضرورتاً
این سمت‌ها، مثلا خود این ضرورت‌ها و نظم‌ها به وسیله یک محیطی دیکته شده دیگه. اسمشو حالا بگین ماده، خود طبیعت باشه. با این اشکالش کار میکنه. فکر نکنه این فقط حرف خود ماست که انتخاب طبیعی چنین بویی میده یا میتونه بده. یک ماتریال دیالکتیسین بسیار آگاه، دکتر هاری کی ولز، نویسنده کتاب به سوی روانپزشکی علمی، از اونم شاهد میاره. می نویسه که یکی از اشکالات این اصل، یعنی اصل داروینی کنش متقابل ارگانیسم و محیط یا همان انتخاب طبیعی، همواره دلالت ضمنی آن بر از پیش مقدر بودن، پردیترمینیسم بوده است. مزین کنیم. خودش میگه که چنگ زدن به اصل انتخاب طبیعی در اینجا که بحث ما قرار داشت، پشت اون موضع گرفتن همیشه یک اشکال داره، چون همین که صحبت انتخاب به اینا میکنیم یک دلالت ضمنی، دلالت تلویحی، دلالت غیر مستقیم بر پردیترمینیسم باش همراهه، از پیش معین بودن. چون منم که میخوام فرض کنم یک چیز رو انتخاب بکنم، از پیش تو ذهنم یک ضابطه‌ای برای این انتخاب هست دیگه. و این همون چیزی است، این دلالت ضمنی که باز خاطره وحشتناک اسکولاستیک ها رو برای اونها زنده میکنه. خب حالا چطور فکر میکنیم؟ باز فکر میکنیم که دیگه در مقابل این حرف شما ماتریال دیالکتیسین ها پاسخی نخواهند داشت؟ نه، بازم اشتباه میکنیم. پاولوف جواب شما رو میده. پاولوف به اصطلاح معما رو میگشایه. معما چیه؟ اینه که ما میخوایم تصادف رو رد کنیم، ضمناً میخوایم رد تصادف به این معنا نباشه که از پیش مقدر بودن رو پذیرفته باشیم. اصل داروینی انتخاب این اشکالو داره تلویحاً. چیکار کنیم؟ اگر راهی باشه که اصل داروینی انتخاب رو از رایحه، از بوی از پیش مقدر بودن پاک بکنه، به عبارت دیگه تعیین شدگی رو قبول داشته باشه، نظم قانونمندی اینها رو، ولی کسی نتونه ازش از پیش تعیین شدگی که به هر حال مبینه یک چیزی، یک قصد و غرضی در پشت جریان هست در بیاره، مسئله ما حل. خب پس تحت یک تیتر جدید بحث رو پیش میبریم: قبول تعیین شدگی، رد از پیش تعیین شدگی. قبول تعیین شدگی و رد از پیش تعیین شدگی. شاید اصلا تعجب بکنیم که این چه معنایی میده. نهایتاً هم خواهیم رسید که بله تعجب انگیز هست، ولی مواضع اون هست. این گفتم شاید تعجب کنی، یعنی شاید روشن نباشه برای بعضی که چه فرق داره تعیین شدگی با از پیش تعیین شدگی. فرقش اینه که اون دلالت ضمنی اصل داروینی انتخاب رو یکی میخواد جلوشو بگیره. تونست؟ خیلی خوب تونستی. میریم جلو. پاولوف فیزیولوژیست و یکی از بنیانگذاران روانشناسی علمی در زمینه کار تخصصی خودش معما رو باز کرد. بعد این نحوه برخورد اون در بستر واحد فرهنگ ماتریالیسم دیالکتیک مورد استفاده فراوان پیدا کرد.
استفاده‌ای که این بار بیشتر از همیشه مدون شد، قوام تئوریک هم پیدا کرد. همون فرهنگی که اوپارین هم امروز در داخل اون فرهنگ برای ما استدلال میکرد و میکنه. پس من حالا بایستی بحث رو از همون زمینه تخصصی خود پاولوف، یعنی فیزیولوژی مغز و روانشناسی تعقیب کنیم. سعی میکنیم تشریحات ساده باشه. ایدالیست های اسکولاستیک قدیم وقتی وارد پیچیدگی های مربوط به روان و مغز و آگاهی و اینطور چیزا میخواستین باشون بشین، اصلا وارد نمیشدن. در پرده ضخیمی از ابهام و غیر قابل وصول بودن و غیر قابل حصول بودن قضیه رو میپیچوندن و سرانجام میگفتن که فضولی نکن، کار خداست. بعد از اونها مکانیستا با ساده سازی های مکانیکی که بعضیاش رو قبلا صحبت کردیم، از قبیل این که مثلا اندیشه ترشح مغزه، قضیه رو خراب میکرد. اواخر قرن 19 مکانیزم های کارای مغز کشف شد. یک نظم فوق العاده شگفت‌انگیز در مغز انسان، همون اندام های تطابقی که قبلا اشاراتی بهش کردیم. ایوان پترویچ پاولوف در سپتامبر 1849 میلادی، شهریور 1228 خورشیدی در شهر ریازان در روسیه به دنیا آمد. پاولوف پس از تحصیلات ابتدایی به دانشگاه سن پترزبورگ رفت و در رشته علوم طبیعی به تحصیل پرداخت. پاولوف تحت تأثیر اندیشه‌های روشنفکران انقلابی روسیه به ویژه پیساروف قرار داشت، اندیشه‌هایی که زورق کشش و علاقه او را برای کشف رازهای دنیای بیولوژیک سمت و جهت می‌داد. همچنین مطالعه کتاب انعکاس‌های مغز اثر سچنوف از دانشمندان به نام فیزیولوژی هرچه بیشتر پاولوف را برای تحقیق پیرامون رازهای مغز و اعصاب تشویق کرد. این آغاز تنیده شدن تار و پود افکاری بود که بعدها برای دنیای دانش پرده ابهام را از بخش مهمی از پیچیده ترین پدیده هستی، یعنی مغز انسان، کنار زد. کشف پاولوف. پیش از پاولوف دانشمندان وظیفه اصلی دستگاه عصبی را هماهنگی میان اندامهای مختلف ارگانیسم می‌دانستند. اما پاولوف کشف کرد دستگاه عصبی نه تنها پلی ارتباطی میان اندامهای ارگانیسم است، بلکه دریچه‌ای برای ارتباط ارگانیسم با محیط پیرامون نیز میباشد. یعنی دستگاه عصبی تنظیم کارکرد تمامی پیکره ارگانیسم در رابطه با محیط را هم به عهده دارد. در همین رابطه پاولوف کشف کرد که مغز دارای یک طبقه زیرین به نام دستگاه انعکاسات نامشروط است. اندام این مرکز در مغز هیپوتالاموس است، مرکزی که به صورت خودکار تنفس، ضربان قلب، پلک زدن و این گونه کارکردها را بر عهده دارد. هیپوتالاموس همچنین غرایز حفظ خود و حفظ نسل را در ارگانیسم سامان می‌بخشد. همچنین پاولوف با آزمایشی دریافت که بر روی قشر زیرین مغز حیوانات عالی و انسان قشر دیگری نیز وجود دارد، قشری که کارکرد آن بازتاب‌های شرطی یا انعکاسات مشروط میباشد. پاولوف سگی را مورد آزمایش قرار داد. او طی روزهای پیاپی هنگامی که سگ مورد آزمایش گرسنه بود،
برای حیوان غذا آورده همزمان زنگی را به صدا درآورد. او دریافت هر بار که غذا به دهان سگ میرسد، بزاق دهان حیوان ترشح می کند. بعد از چند بار تکرار آوردن غذا همزمان با صدای زنگ، پاولوف بدون اینکه غذایی بیاورد تنها زنگ را به صدا درآورد. در این حالت بزاق دهان سگ درست مانند زمانی که غذا به دهانش می رسید ترشح کرد، در حالی که غذا وجود خارجی نداشت. پاولوف این پدیده را این گونه تئوریزه کرد: هرگاه یک محرک بی اثر مانند صدای زنگ به همراه یک محرک طبیعی مانند غذا به حیوان یا انسان ارائه شود، پس از مدتی محرک بی اثر زنگ به تنهایی هم می تواند عامل پاسخ از سوی حیوان یا انسان مانند ترشح بزاق شود. این کشف نشان داد که دستگاه انعکاسات مشروط انسان یا حیوان را از توان انطباق بسیار بالاتری با محیط برخوردار می کند. در گام بعد دانشمندان دریافتند که مغز انسان دارای طبقه دیگر نیز هست، قشر خاکستری، همان که به گفته دانشمندان مغز انسان را در سکوی نخست پیچیده ترین پدیده قرار می دهد. طبیعتاً این اکتشافات باز همراه با این سواله که تجهیزات تطبیقی انسان که قبلا صحبتشو کردیم چطور ایجاد شد. تیپی با طرز تفکر اسکولاستیکا که بلافاصله میگفت خدا، بدون اینکه مشخص کنه چطور توضیح بده. عده‌ای هم تصادف. ولی ماتریالیستای دیالکتیک چیکار کردن؟ از روی خود کتاب میخونم، کتاب همون دکتر هاری کی ولز. پاولوف این معما را گشود، نه با انکار مقدر بودن و تعیین شدگی. اگه زیر تعیین شدگی میزد که به دام تصادف میافتاد. یادتون هست، باز تکرار میکنم، دنبال این هستیم که ببینیم چطوری میشه قانونمندی رو، تعیین شدگی رو پذیرفت ولی از پیش تعیین شدگی رو زد زیرش. پاولوف معما را گشود، نه با انکار مقدر بودن تعیین شدگی. او در حالی که دقیقاً به رابطه علت و معلولی وفادار مانده بود، راه اجتناب از مقدر بودن از پیش را کشف کرد. البته در همین زمینه تخصصی خودش ببینیم توضیحاتش چیه. خلاصه ماجرا اینه که پاولوف برای دستگاه انعکاسات نامشروط، به عبارت غرایز، و دستگاه انطباقی انعکاسات مشروط که قبلا صحبت ازش کردیم، تشریحات علمی خاص خودش رو پیدا کرد. که اینها کارکردشون چی هست و طبق کدوم قوانین اساسی کار میکنن. غرایز چطور ساخته و بافته شده به اصطلاح، و بعد انعکاسات مشروط چطور. خب خیلی شگفت انگیز بود، تشریحاتشو پیدا کرد. به عنوان مثال، حالا امروز ما میدونیم که مثلا سرفه کردن به عنوان یک انعکاس نامشروط، به عنوان یک واکنشی که خود به خود توی بدن ما انجام میشه، یا عطسه کردن، چه روندی رو از لحاظ سلسله اعصاب طی میکنه بدون اینکه ما اراده بکنیم. وقتی که
ذره‌ای مثلا میخواد وارد ریه بشه یا در نقاط حساس بینی قرار میگیره، بدن واکنش خودش رو نشون میده. این همون چیزایی هستن که انعکاسات نامشروط که به طور سنتی غریزه اسمشون گذاشته میشه. و بعد هم روی اینها در یک قشر بالاتر مغز، همونطور که قبلا اشاره کردیم، دستگاه انعکاس‌های مشروط قرار میگیره. حالا باز این 2-3 سطر رو از خود کتاب میخونم. پاولوف میگوید ما بدان جهت کلمه انعکاس را به جای غرایز ترجیح میدهیم که در آن ایده روشنتری از مقدر بودن، رابطه مشخصتری میان انگیزه و واکنش و علت و معلول میبینیم. انعکاس یک اصطلاح علمی است که دقیقاً تعریف شده است. انعکاس میتواند مورد آزمایش قرار گیرد، ساده شود و کامل گردد، در حالی که غریزه هرگز به طور مشخص تعریف نشده و در پرده ضخیمی از مفاهیم مرموز ویتالیستی، روحگرایی، پیچیده شده است. ملاحظه می‌کنیم که وقتی که مکانیزم غرایز انسان یا صفات و خلقیاتش روشن شد، یعنی تشریح علمیش خلاصه، چنین استدلال کردند که دیگه نیازی به بحث روی این مطلب که آیا در مثلا اصل داروینی انتخاب مقدر بودن از پیش هم مد نظر هست وجود نداره. به طور ساده تر، اون اشکالی که اصل داروینی داشت با یک کشف علمی دیگه حالا تصور میشه که حل شد. یعنی اینکه انطباق با محیط میتونه اون ایراد رو حل بکنه. همش تلاش هاییست به خاطر اینکه تعیین شدگی رو بپذیریم، قانونمندی و نظم رو، از پیش تعیین شدگی رو رد بکنیم. حالا با تشریح نحوه انطباق و تجهیزات انطباقی مغز انسان گمان بر اینه که مسئله حل شد. خب ولو مطلب قدری پیچیده باشه، از نظر توضیحات علمیش یه چیز مسلمه که همین برای ما کافیست اگر نسبت بهش قانع بشه. اون اینه که دیدیم که از قول خود دانشمندان ماتریال دیالکتیسیان اصل داروینی انتخاب چه اشکالی درش هست و بعد باز از قول خودشون کشفیات پاولوف اومده و اون اشکال رو رفع کرد. نهایتاً معناش اینه، به هر دلیلی، به دلایل علمی که کاری نداریم، اینها الان میگن که میشود تعیین شدگی رو پذیرفت، از پیش تعیین شدگی جدا کرد تا دیگه اون تعبیرها و استفاده های ایدالیستی پیش نیاد. ملاحظه می‌کنید؟ منظورم اینه که اگر مسئله کم پیچیده است در تشریحات علمیش نیازی نداره که اشتغال ذهنی برامون فراهم بکنه. اصل خود قضیه اینه که میخوان خلاصه جدا بکنند تعیین شدگی رو با از پیش تعیین شدگی.
تصادف که نمیتونه بپذیره، رد کرد، پس تعیین شدگی رو باید بپذیره. یک کاری باید بکنه که از تعیین شدگی کسی از پیش تعیین شدگی نتیجه نگیره. چون اگه یادتون باشه همه طیف و سوالات مختلفی که میکردیم اینها همه این چیز درش مشترک بود که آیا بریم سر چشمه، بریم سر ابر هیدروژنی اولیه، قابل پیش بینی است، از پیش می شود تعیین شده دونست که چه کسی در راه یا نه. پس اصل داروینی انتخاب به این ترتیب با یک تصحیح اضافی پاولوفی اومد به قول اینها راه گریز از پیش تعیین شدگی رو پیدا کرد تا دیگه اون چرا که در فرهنگ ماده گرایی غایت جویی، هدف جویی ایدئالیستی نامیده میشه میدونی پیدا نکنه. و با همین گریزگاه هست که حالا ببینید اوپارین چی نتیجه میگیره. بدینسان با دنبال نمودن جریان پدید آمدن حیات نه به دست آفریننده توانا برمیخوریم و نه به شیئی دیگر که در مرحله بسیار دیرتر از تکامل ماده پدید آمده است. منظورش از این شیء دیگه شعوره. با اون مسئله فلسفی که دفعه پیش صحبت کردیم شعور مقدمه یا ماده، این میخواد بگه که خلاصه وقتی که جریان پدید آمدن حیات رو تعقیب میکنیم نه به دست آفریننده توانا برمیخوریم نه اینکه یک شعوری از پیش، یک عقل کلی به اصطلاح اینها رو آفریده. باز میپرسم مگه سوال ما این بود؟ مگه ما دنبال این بودیم که وقتی جریان تکامل حیات رو مطالعه میکنیم دست آفریننده توانا توش پیدا بکنیم؟ نه. باز ملاحظه میکنیم تلقی اینطوری که وقتی تشریحات علمی گویا داده میشه تبیینات فلسفی منتفی میشن. اینطور نیست. اتفاقا ما همین چیزهایی رو که شما تشریح کردین، همین چیزهایی رو که شما کشف کردین، با کمال احترام نسبت به زحماتی که برای کشفش کشیدین نشستیم به تبیینش. خب باز دوباره اینطوری شد شما بگین که با پیگیری چگونگی تیراندازی دیگه هیچ احتیاجی به این که ببینیم کی برای چی تیر انداخت وجود نداره. این که نشد حرف. با پیگیری نحوه آمدن قدم زن به اینجا و با تشریح علمیش دیگه هیچ نیازی به این که ببینیم این برای چی اومده اینجا پیدا نمیشه. این که نشد. با این همه بگذاریم. چیزی رو که ما میخواستیم به دست آوردیم. یعنی حقیقتی رو که در جستجوش بودیم به دست آوردیم به این معنایی که الان میگم. موضع سانتریستی، بینابینی ما بین دو قطب. پس تحت عنوان این تیتر حالا نتیجه ها رو میگیرم.